سلام به پرشین فوتبال پلاس خوش اومدید. من آیم حامیه. سلام، مهمون دارم دفعه هم و قراره که درباره درویش و پرسپولیس صحبت کنیم که رفته ترکیه، رفته پیش کارتال، بلیط گرفته رفته استانبول. آقا درویش رفته استانبول، رفته پیش کارتال و میخواد که بیارتش با خودش ایران. آره، تا این لحظه که من چون ویدیوهامون خب مسلما قبل‌تر ضبط کنیم، تا این لحظه فعلا خبری نیست. آقای کارتال گفته که فعلا مثل که توافق نکرده. آره قراره که جلسات بیشتری بذارم، مذاکره کنم و در نهایت گفتن اعلام میکنیم. کارتال گفته اینه. آره ولی هوادارهای کارتال توی توییتر گفتن که حتما و قطعا کارتال قبول میکنه و با درویش برمیگرده ایران و قراره که در مقابل الهلال قرار بگیره و این بزرگترین امتحان واسه کارتال میتونه باشه توی لیگ الیت. آره دیگه پرسپولیس خیلی زود قرار فکر کنم دومین بازی که اگه کارتال بیاد یه دونه پرسپولیس یک شنبه بازی داره، بعدش فکر کنم بعد بره با الهلال بازی کنه تو لیگ الیت. خیلی سخته سرمربی بیاد تو بازی دوم. موسیمانه این کارو کرد ولی بعدش روند نزولی رو طی کرد. ببینیم کارتال میاد اصلا پرسپولیس یا نه. انقدر خبرهای نقل و انتقالاتی ضد و نقیضه و یهویی اتفاقی میفته در همین لحظه که من ضبط میکنم ممکنه هزار تا اتفاق افتاده باشه و خبرها جابجا شده باشه. یه موقعی من وقتی ضبط میکنم بعدش توی ادیت مجبورم که خبر جدید رو بذارم، یعنی زیرنویس کنم، عکسشو بذارم، توضیحات بنویسم. خیلی دیگه خبرو پیچیده و سریع داره اتفاق میفته. خیلی انتقاد شده بود برای درویش که گفتن برو اینا. آقای درویش تو این چند سال چند تا قهرمانی پرسپولیس آورده. حالا اومده این اتفاق برعکس شده، روزای سختی رو داره پرسپولیس میگذرونه. یک مربی سرمربی آوردن آقای گاریدو که موفق نبود در پرسپولیس و حالا اقاله کرد و رفت. اقاله رو من تو ویدیو قبلی توضیح دادم، یعنی یه بار دیگه میگم. اقاله میاد میگه که آقا شما تا همینجا که قرارداد تو بودی، یعنی مثلا قرارداد یه سال داشتی 6 ماه بودی، پول 6 ماه تو بگی برو، بقیه‌شو نگیر. اونا میگن باشه. گاریدو این کارو کرد، بعد رفته اونجا 3 تا بازی پشت سر هم برده. باورتون نمیشه. از پرسپولیس رفته اونجا، تو پرسپولیس 3 تا بازی پشت سر هم نبود، رفته اونجا 3 تا بازی پشت سر هم برده. حالا در هر صورت پرسپولیس فعلا با کریم باقری داره ادامه میده. بازی آخرش هم با گل ذوباهن تو هفته 16 انجام داده، مساوی شد که یه پنالتی هم برای ذوباهن نگرفتن دیگه. یعنی اینو با قاطعیت دارم میگم، خیلی پنالتی بود. مثلا پاشو گذاشت پورعلی گنجی روی مهاجم ذوباهن و در هر صورت پنالتی گرفته نشد. من رفتم کامنت ها رو خوندم، اگه پیدا کنم کامنت ها رو واسهتون عکسشو میذارم. چی میخوای بگی؟ میخواستم بگم که اینکه کارتال یه موفقیت خیلی بزرگی توی فنرباخچه داشته، بعد که مورینیو اومده دیگه شغلش از دست داده مثلا اینکه و میگن خیلی احتمال زیاده که حتما سرمربیگری پرسپولیس قبول کنه. مورینیو اومد فنرباخچه، کارتال دیگه بیکار شده و احتمال، چون حالا پرسپولیس هم در هر ساعت بزرگیه در ایران و هرچند مثلا چه میدونم با لیگ ترکیه شما باشه با فنرباخچه ممکنه بری چمپیونز لیگ، توی آسیا بری مثلا لیگ قهرمانان، ولی در هر صورت الان که بیکاره شاید بتونه قبول کنه. داشتم کامنت‌های پنالتی رو میگفتم، نذاشتی بگم. کامنت‌های پنالتی و پرسپولیسی اومده بودن گفته بودن که واقعا پنالتی بود و واقعا پنالتی بود. در هر صورت نمیخوایم درباره مسائل داوری بیشتر از این صحبت کنیم. داشتم درباره کریم باقری صحبت می‌کردم که حالا اومده و کارو فعلا دست گرفته، شاید برای بازی یک شنبه هم باز بمونه، حالا تا با کارتال توافق کنن و قرارداد ببندن و ثبت بشه. پروسه سرمربیگری انتخابش خیلی طول کشید دیگه، تا نیم فصل دوم داریم کشیده. آره نیم ماه بیشتر از 1 ماه طول کشید و خیلی طولانی بود. یه مقداری مثلا آقای درویش حساب کرده بود رو کریم باقری، ولی اون باختش مقابل استپان همه شاید محاسبات رو به هم ریخت. خیلی شاکی شدن. 1 میلیون کامنت زیر پست باخت پرسپولیس توی اینستاشون گذاشته بودن که اکثرشون هم گفته بودن مثلا اخراج درویش. توی اینستای استقلال کامنت ها اینجوری بود: اخراج موسیمانه اینور، اخراج درویش. چه خبره؟ تو چرا آخه همیشه دوست داریم اخراج کنم. در هر صورت این هم وضعیت پرسپولیس توی این روزها که پرسپولیسی که خب خوب بود توی اوایل فصل افتاده تو بحران و وضعیت خوبی رو نداره.
بازیکن هم نگرفته اصلا. حالا استقلال مثلا 3 تا بازیکن باز گرفته، هرچند مثلا جوما رو که دیدیم بازیش خوب نبود، آزادی رو نمیدونیم الان وضعیتش چجوریه، چجوری بازی میکنه، یا مثلا کجایی که پیوسته به استقلال مهاجم تیم ملی قرقیزستانی که اصلیتش البته از قاره آفریقاست، ولی پرسپولیس همین هم نگرفته. یه خبر خوب برای پرسپولیس این بود که امیدعلی شاه برگشت که بعد از اون مسئولیت عجیب غریبی که داشت بالاخره برگشته و بازی هم کرد، ولی در صورت اون بازی هم بدون گل مساوی شد با داوری بوداری که داشت. دیگه آخه اشتباه من نمیخوام صحبت کنم در مورد صحنه. و خبر دیگه در مورد نداریم، ولی خیلی از سایت‌های ترکیه مثل که میگن که آره من شنیدم مثلا فوتبال ایران با مربیای ترکی خیلی آشناییت خیلی خاصی داره. آره به خاطر اینکه دنیزلی اومد پرسپولیس، دنیزلی 2 دوره اومد پرسپولیس، یه دوره پرسپولیس سوم شد، یه دوره 11ام شد. حالا خیلی خاطره خوبی نیست اینه یا سوم و 11می، اما خب امیدوارم که با کارتال بتونن موفق شن. الان من میگم کارتال هم که بیاد خیلی بخواد تلاش کنه پرسپولیس رو بتونه همین سوم چهارم نگه داره، چون که سپاهان و تراکتور خیلی خوب دارن بازی میکنن، از اونور فولاد هم خیلی خوب شده. در نهایت همه سایت‌های خبری ترکیه دارن میگن که کارتال حتما موقع برگشتن بلیت برگشت با درویش موقع برگشت آره مثلا تو چمدونش میاره. آره در بیاد ایران. نمیدونم انقدر همه چی عجیب غریب داره پیش میره که نمیدونیم داره چه اتفاقی میفته. در هر صورت امیدوارم که تیم‌های قدرتمند کشورمون، تیم‌های پرطرفدار کشورمون همیشه روی روزای خوبشون رو بگذرونن، در واقع نه که همیشه استقلال و پرسپولیس و سپاهان و تراکتور قهرمان بشن، اما اینکه بخوان توی بحران برن، بازی‌ها مثلا استقلال بیاد 11ام بشه، بازی خوبی انجام نده، اینا بده. اگه که مثلا میگم حتی یه تیمی مثلا مثل استقلال خوزستان که اون سال قهرمان شد بیاد قهرمان بشه، ولی لیگ پویایی باشه، یعنی هر بازی که شما انجام میدی حداقل تو 10-12 تا تیم اول جدول همه بازی حساس باشه. امیدوارم که استقلال و پرسپولیس هم از بحران خارج بشن و روزای خوبشون رو ببینن. دیگه الیت هم هست، امیدوارم اونجا یه اتفاقاتی بیفته و بتونن یه موفقیت نسبی رو کسب کنن. ممنون که ما رو همراهی میکنید، سابسکرایب کنید، لایک کنید، دنبال کنید. دنبال کنید هم سابسکرایب میشه. دنبال میکنید نفس میفته. ممنون فعلا. خداحافظ.